کی مرده است کی زنده است تو جمهوری اسلامی، وضعیت جنگ به چه شکله، آخرین خبرها در مورد انتخاب رهبر جانشین علی خامنه‌ای برای جمهوری اسلامی، نتانیاهو چه موضعی گرفته، پهلوی و هوادارانش چه میکنند و در ایران چه میگذره. ما چه صداهایی رو از داخل نمیشنویم. پایان دادن به جنگ به چه معنی است؟ صلحی که ما ازش حرف میزنیم چگونه صلحی است؟ وظایف ما در مقطع کنونی به ویژه در خارج از کشور در مقابله با سیاست دفاع میهنی و دفاع از جنگ به هر طریقی چیست؟ رضا پهلوی و کلمه به هم چه گفتند و چه شنیدند؟ جریان تجزیه طلبی کردها و حملهشون به داخل و خطری که میتونستن برای مردم ایران ایجاد بکنن چه بود و نتیجه چه شد؟ شادی امین هستم. به این سوالها و سوالهای دیگه‌ای در برنامه ولتاژ این هفته پاسخ خواهم داد. خب بالاخره رهبر سوم جمهوری اسلامی هم معرفی شد. مجتبی خامنه‌ای، مجتبی حسینی خامنه‌ای، آیت الله مجتبی حسینی خامنه‌ای انتخاب شد. خیلی ها زودتر انتخابش رو اعلام کردن، یه هفته زودتر. خیلی ها سال هاست که دارن میگن. مجتبی خامنه‌ای تمام این سالها یکی از گزینه ها بوده و یادتون باشه سر مرگ رئیسی هم همه میگفتن اینو زدن که موضوع جانشینی رو حلش بکنن و بتونن مجتبی رو بدون دردسر و بدون رقیب به عنوان جانشین خامنه‌ای در صورت مرگش، اون موقع صحبت از مرگ طبیعیش، و بتونن این رو به ملت تحمیل بکنن به عنوان رهبر با توجه به قدرت اقتصادی که داره، با توجه به اینکه سپاه پشتش و غیره. با توجه به آنچه که اما ترامپ اعلام کرد که من میخوام در رهبری نقش داشته باشم و باید کسی باشه که من بپذیرم، و از تو داخل هم جبهه اصلاحات و غیره صحبت از این میکردن که امیدواریم کسی انتخاب بشه که بتونه پیام‌آور صلح و دوستی با جهان باشه. از اون طرف بحث بر سر این بود که سیاست خارجی که مجتبی خامنه‌ای به عنوان رهبر جمهوری اسلامی ادامه خواهد داد همان ادامه سیاست علی خامنه‌ای خواهد بود و این تنش و غیره رو در منطقه و با آمریکا حل نمی‌کنه و نخواهد کرد. این گمان زنی‌ها یه مقدار بحث رو می‌برد به سوی اینکه اگر جمهوری اسلامی بخواد با آمریکا توافقی بکنه، بخواد عقب نشینی بکنه از اون سیاست و برای بقای خودش، درستش اینه که یه کسی مثل اعرافی از لپ لپ درش بیارن و یهو اعلام کنن این رهبره، یا یه کس دیگه ای رو که به نظر در نزد جهان پذیرفتنی تر هست. اما همه این اتفاقا نیفتاد. جمهوری اسلامی اتفاقا برعکس آنچه که، و این رو بارها و بارها باید تو ذهن بسیاری از آدم ها باشه که آن زمانی که جمهوری اسلامی اقدام میکنه بسیاری کسان اون اقدام رو درک نمی کنند. برای اینکه شما از یک ذهن عادی یا یک سیاستمدار عادی حرف میزنید، میبایستی خودتون رو جای یک رژیم جنایتکاری بگذارید که در تمام این سالها، در زمانی که در ضعیفترین موقعیت خودش بوده، وحشیترین اعمال رو انجام داده. در این مورد هم داره به جهان دندون نشون میده و به مردم ایران که با شعار مرگ بر خامنه‌ای ریختن تو خیابونها، با شعار مرگ بر خامنه‌ای جونشون رو از دست دادن و سالهاست شجاعانه با شعار مرگ بر خامنه‌ای کل جمهوری اسلامی رو با رهبری و امامتش زیر گرفتن و خواهان سرنگونیش شدن، به اونها هم یک دهنکجی بزرگ بکنه و بگه که میبینید ما خامنه‌ای دومم آوردیم. یه جورایی آدم فکر میکنه این مجلس خبرگانی ها هم مثل سامانه پهلوی فهمیده بودن که بخشی از این جامعه مثل این که از این تبادل قدرت‌های موروثی و اولی و دومی بعدش نمیاد. حالا که رضا شاه دوم داریم، بذار خامنه‌ای دوم هم داشته باشیم. اما به طور واقعی انتخاب خامنه‌ای به عنوان رهبر جمهوری اسلامی به نظر من نشان دهنده اون انگیزه و آن سیاستی است که جمهوری اسلامی داره همین الان نشون میده. وقتی از دندون نشون دادن حرف میزنیم، به سوی جهان، به سوی مردم داخل هم هست. روزهای سختی رو مردم تجربه خواهند کرد اگر جمهوری اسلامی سر کار بمونه. پس از این همه جنگ و مصائبی که تجربه کردند، جمهوری اسلامی زخمی با مجتبی خامنه‌ای
زخمی امروز گفتن اونم زخمیه و با تمام پشتوانه‌ای که داره، پشتوانه نظامی که داره، هم علیه مردم خودش و هم در منطقه به این وحشیگری و به این نظامیگری بیش از پیش ادامه خواهد داد. این پیام روشن جمهوری اسلامی است که ما پس نمیکشیم، هم در عرصه داخلی سرکوب خواهیم کرد و خواهیم ماند و در منطقه هم همان سیاست خارجی رو پیش خواهیم برد. جواب مردم بهشون اینه: شما قبل از اینکه بتونین این سیاست رو مکتوب کنید باید سرنگون بشید. میدونم که موضوع جنگ و صلح، چگونه صلحی و چگونه جنگی، سوال همه ما بوده. شمایی که در خارج از کشور براتون مهمه که چه موضعی بگیرید در این خیابون‌هایی که صف‌های گوناگون دارن در مقابل هم قرار میگیرد، در فضای رسانه‌ای که یک صدا داره تبلیغ میشه در مجموع، و متاسفانه این صدا در شرایطی که مردم در خانه‌هاشون پناه گرفتن، سر کار نمیرن یا جایی رفتن در سفر دور از شهرهای بزرگ، در اون جاها گرفتار این شبکه ها هستند و کاری ندارن جز شنیدن صبح تا شب تلویزیون های ماهواره‌ای برای فرار از آن دروغ دیگری که داره شبکه های جمهوری اسلامی تحویلشون میده. انگار هیچ اتفاقی نیفتاده، هیچ مسئله نیست، ما در اقتدار کامل همینجور میزنیم و اونها هم هیچ موفقیتی ندارن. البته رهبریمون کشته شده ولی ما همچنان با اقتدار میریم جلو. این گفتمان رو اونا تعریف میکنن، از این ور اینترنشنال و من و تو میگن همه طرفدار شاهزادن، همه طرفدار جنگن، همه هم خیلی خوشحالن که اینا دارن زیر ساختار رو میزنن، دارن شهرها رو میزنن. اصلا مردم لذت میبرن. ویدیوهایی که ما میبینیم اصلا قشنگ نشون میده آها بزنش، آره دیدین اونجا رو زد. نه دیگه ما باید پتروشیمی اینا باید برن دیگه، حالا اینا نرن. وای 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 جاوید شاه! این ویدیوها البته که فیلتر شده است و البته که فقط بخشی از واقعیت جامعه ایرانه، ولی بخش مهمی هم هست. آنچنان مردم متنفرن از جمهوری اسلامی که پذیرای یک جنگ میشن برای اینکه از شر این اژدها خودشون رو خلاص بکنن. اینا عمدتاً مردمی هستن که اون ایده تبلیغ شده در تمام این 2 سال گذشته رو که جریان پهلوی به ویژه فرمول انقلاب رو اینجوری تعریف کردن: نیروی خارجی میاد حمله میکنه، میزنه خامنه‌ای رو از بین میبره، دم و دستگاه سرکوب از بین میبره و ما میایم سر کار. ما آمادگی داریم این خلا رو پر کنیم، من آمادم بیام کنار شما جشن پیروزی بگیرم. و فقط نگفته بود، یک موضوع خیلی کوچیکو نگفته بود، و اون این که این جنگ ویرانه هایی برای ما به بار خواهد آورد که ممکن اصلا توش جایی برای جشن گرفتن نمونده باشه. و این دروغ این که ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم بدون کمک خارجی، و قرار بود که این کمک خارجی که روز 16 دی ماه رضا پهلوی در اولین فراخوان خودش عنوان کرد که کمک در راهه، همان قول ترامپ بود که اگر بکشید ما تمام قد و مسلح به سراغتان خواهیم اومد. این خطابی بود که ترامپ رو به جمهوری اسلامی عنوان کرد و پهلوی و دار و دستش این رو در بلندگوهای تبلیغاتی رسانه‌ایشون آوردن و مردم گفتن شما برین تو خیابون، کمک در راه از پشت میزنه، تازه اون QR کدیامون هم به شما میپیوندن در روز ایکس. در این حال دستگاه سرکوب فرو پاشیده و شما برید تو که خودیا میان به شما میپیوندن. عده زیادی هم هستن که اسلحه هاشون رو زمین خواهند گذاشت و خیالتون راحت باشه برین که نبرد نهایی رسیده. و 54 روز بعدش ترامپ بعد از مذاکرات ناموفقش با جمهوری اسلامی تصمیم حمله رو میگیره با همراه اسرائیل. جریان سلطنت طلب همچنان این رو به عنوان اون کمک در راه میشماره و پاسخ مردم رو نمیدن که اگه شما میدونستین که ما بدون کمک خارجی نمیتونیم انقلاب کنیم، چرا 18 و 19 بچهای ما رو فرستادین تو خیابون تا اینجوری گوشت دم توپ جمهوری اسلامی و شما بشن؟ چرا به ما نگفتید صبر کنید تا کمک خارجی برسد؟ چرا امروز که کمک خارجی رسیده هیچ برنامه ای ندارید؟
اینا سوالای بجایی است که مردم میکنن. پس یک بخشی از اون ویدیوهایی که ما میشنویم اون مردمی هستن که از تنفرشون به جمهوری اسلامی، به جنگ خارجی، به دفاع از این فرمول برخواستن. میزنه، مردم هم میریزن خیابونا رو اشغال میکنن، من میام سر کار. و مردم منتظر اون لحظه هن که بهشون گفته بشه. این مردم منتظرن که ببینن کی اون اتفاق میفته. وقتی این حرفا رو میزنیم و بعد فیلم آتش سوزی شهران رو میبینیم که توی اون بولوار اگه نگاه بکنین تمام این جوب آتش گرفته، نفت جاریه، صحبت از اینه که نفت توی فاضلاب تهران نفوذ کرده و از این ور میبینیم داره آتیش میگیره جلوی خونه های مردم و این مردم راه میرن اونجا. در یک دنیای معمولی این مردم بلا فاصله باید دنبال راه حلی برای خاموش کردن بخش این آتیش باشه که لااقل فاصله ایجاد کنن، لااقل زیر بالکن اون خونه آتیش نگیره، لااقل و شروع بکنن راه حل پیدا کردن برای این وضعیت. آتش نشانی که ازش خبری نیست. اینا میگفتن این گروه های امداد همه جا هستن، همه جا آماده. و این چهره هایی که اینجا دارن میان میرن مردم رو وقتی میبینی انگار میگن خب تهش چی؟ بقیه‌اش چی؟ کی این تموم میشه؟ انگار کی این آتیش به کل جان جمهوری اسلامی میفته؟ و همه چیز رو دارن تو اون رابطه میبینن و برای خودشون انگار وظیفه، و برای اینکه این رسانه‌ها دارن بهشون میگن کارا داره میشه، حضرت آماده است، تیم آماده است، برنامه آماده است، شما هیچ کاری نداشته باشین. همه منتظر پایانشن. کسی انگار فکر نمیکنه که میتونه پایانش بده. این مردم میتونن به این وضعیت پایان بدن. بخش دیگری از جامعه هستش که هنوز داره عربده زنان هیدر میکنه تو خیابونها، زخمی هستش، منتظر انتقام هستش و سخنگوی دولت میاد میگه که اینا توی خیابونا هستن از جان و اموال شما دفاع میکنن و توضیح میده که با توجه به اینکه منازل مسکونی زیادی در این حملات آسیب دیده، طبیعتاً مدیریت فراجا این تصمیم رو گرفته که در راستای حفظ اموال مردم، به خصوص در منازلی که به جهت شدت آسیب به هیچ عنوان قابل سکونت نیستن، طبیعتاً اونجا نیروهای خودشون رو مستقر میکنن و بدیهی است که نگهداری و حفاظت از اموال مردم آسیب دیده که از وظایفی هست که این بزرگواران این روزها به خوبی اون رو انجام میدن و امیدوار هستیم که شاهد تخریب کمتری باشیم. در واقع این خونه‌های خالی و ما شبا نیروها میان اونجا میخوابن، ولی اینو تحت عنوان میان که از اموال شما دفاع کنن و همه جا هستن نشون میده. اون یکی‌ها قراره بگن این آخرین نبرد شاهزاده برمیگرده یا پهلوی برمیگرده، اینا میگن خامنه‌ای برمیگرده. این آخرین نبرد خامنه‌ای برمیگرده، این آخرین نبرد خامنه‌ای برمیگرده. اما یه گروه دیگه هم هست که ما تقریبا ازش نمیشنویم، چون اون گروه اول در شبکه‌های اصلی، جریان اصلی خارج از کشور خیلی صدا داره. اون گروه دوم در جریان شبکه‌های پروپاگاندایی خود جمهوری اسلامی در داخل. یعنی ما دو گروه رو میبینیم، یه گروهی که خیلی جنگ و دوست داره و به هر قیمتی میگه ادامه بدیم، بزنین، نفتو میزنی، گازو میزنی، پلو میزنی، بیا بزن با ما از دست جمهوری اسلامی راحت شیم، چون در خودش توانایی و امکان انجام این کار رو نمیبینه، چون متشکل نبوده و یاد نگرفته که میتونه متشکل قدرت دولتی رو به زمین بزنه، چون تئوری انقلاب و تئوری مبارزه رو نمیشناسه. خشم داره، مقاومت میکنه، اما نمیدونه چجوری میتونه سنگر به سنگر جلو بره و یک انقلاب رو رقم بزنه. پس ما با دو قطبی روبرو هستیم که بیشترین صدا رو دارن. صدای سومی هم ما هست، نمونهش محمد حبیبی، سخنگوی شورای فرهنگیان در داخل، یکی از مهمترین تشکل‌هایی که توی این سالها مبارزه کرده برای حقوق معلمان، برای حقوق بازنشستگان، در مسائل عمومی موضع‌گیری کرده، در مورد کشته شدگان، کودکان کشته شده با کمپین‌های مختلف توجه رو به اونها جلب کرده، چه کشته شده‌های 18 و 19 دی ماه و پس و قبل بعد از اون، و همینطور در مورد کشته شدگان جنگ. این صدا میگه اینترنت نیست، هممون در دلهره و اضطرابیم، اما ما میتوانیم امروز بیش از هر زمان به هم تکیه بکنیم، همبسته بشیم، نیازهای خودمون و سالمندان اطرافمون رو تأمین بکنیم و هشتگ میزنه نه به جنگ و نه به استبداد. پس یک کسایی هم داریم جنگ نمیخوان،
زیر اون بمباران اینا دارن زندگی میکنن، راه حل میده. و همینطور خیلی بسیاری از سازمان هایی که تحت عنوان سازمان های چپ دارن سالهاست کار میکنن، اونها هم به این مسئله هشدار دادن و از عواقب در واقع فجایع انسانی و زیست محیطی که میتونه این جنگ وقتی خاتمش معلوم نیست هشدار دادن. برای همین میخوام به همه کسایی که این صحبت‌های منو دارین میشنوین بگم که دفاع از جنگ رو باید حواسمون باشه که تبدیل به یک فریب دیگه نشه. فریبی که دفاع از جنگ رو گره زده بود با رسیدن به انقلاب و سرنگونی جمهوری اسلامی. ما باید حواسمون باشه که دفاع از صلح ما چه معنایی داره. دفاع از صلح ما نباید ما رو برگردونه به دوران آرامش قبل از این جنگ و جمهوری اسلامی سر جاش باشه. دفاع از صلح ما با سرنگونی جمهوری اسلامی گره خورده. هیچ صلحی با حفظ و بقای جمهوری اسلامی نمیتونه کوچکترین خواسته‌های جامعه ایران رو پاسخ بده. نه تنها این، بلکه یک جمهوری اسلامی زخم خورده و خشمگین به جان مردم خواهد افتاد برای انتقام، به جان زندانیان سیاسی خواهد افتاد برای انتقام و این بسیار خطرناکه. یعنی جمهوری اسلامی باقی مونده که در مقابل دو ارتش قوی دنیا مقاومت کرده و بسیاری از امکانات و زیرساختاشو از دست داده، پاسخگوی مطالبات مردم نخواهد بود، قبلش نبوده. مانع از این نمیشه که جامعه خواسته‌هاش رو مطرح بکنه. اما ما اونجا با یک همه کشی، با یک فاجعه دیگه روبرو خواهیم بود. برای این بسیار مهمه که صلحمون رو با سرنگونی جمهوری اسلامی بتونیم گره بزنیم و بگیم از صلحی دفاع میکنیم که بتونه به خواسته‌های مردم پاسخ بده و این اجازه نمیده که قدرت‌های خارجی بتونن مشخصاً آمریکا و اسرائیل بالا سر مردم و بدون دخالت و عملیات مردم براشون تصمیم بگیرن. این مردم اگه قرار باشه همراهی کنن با اون و خب باید می اومدن دیگه. خب همه نیستن، نه؟ خیلی ها میدونن که جنگ چه عواقبی میتونه داشته باشه. در عین حال اون کسایی هم که میگن صلح، باید حواسشون باشه که در خیابون‌های اروپا و آمریکا همراه با دستجات اجیر شده از طرف سفارت و بازوهای اسلامگراشون در منطقه رو نرن کنارشون توی تظاهرات خارج از کشور با پرچم جمهوری اسلامی. این اون وطن پرستیه که تداوم این جنگ به عنوان یک خطر به ما گوشزد میکنه. این کسانی که سر خواهند خورد و تحت عنوان مبارزه با امپریالیسم و مبارزه با اسرائیل و آمریکا پشت جمهوری اسلامی سنگر خواهند گرفت. بعد اسم اینا رو میذارن چپ محور مقاومتی. نه، اینا راست محور مقاومتی هست. اینا دقیقاً تیپ همون رضا پهلویه که میخواست به عنوان خلبان بره پشت جمهوری اسلامی. اینا دقیقاً اون تیپی هست. امروز هم اینجا دارن تئوریزش میکنن، خیلی هم شیک تئوریزش میکنن. این اون خطریه که تداوم جنگ داره و نشنیدن اون صدای سوم میتونه باعث منازعاتی بشه که نتونین توش هیچ دخالتی داشته باشین. برای همین شنیدن اون صدای سومی که میگه نه جنگ و نه جمهوری اسلامی و قدرت رو برای مردم تصویر میکنه و میخواد که مردم از امروز کمیته‌های همیاری تشکیل بدن، توی محلات قدرت رو به دست بگیرن، بدون دخالت نیروهای انتظامی بتونن مسائل خودشون رو حل و فصل بکنن و در واقع کنترل اراده جمعی خودشون رو به تمام گذران امور در محله و بعداً در شهر و بخش‌های مختلف پیش ببرن. این اون پیشنهادی است که این جریانات که واقعی و درون جامعه هم هستن دارن برای برون از این وضعیت پیشنهاد میدن تا به موقع هم طبیعتاً انجام اعتصابات، قیام و همه اینها در دستور کار این مجموعه سازمان یافته قرار خواهد گرفت. پس اصل اینه که این کمیته‌های محلات آغاز به کار بکنن. همه ما موظفیم در خارج از کشور هم حواسمون به این دو قطبی شدن فضا باشه. مخالفت با جمهوری اسلامی ضرورتاً ما رو وادار نمیکنه بریم وایسیم هی بگیم Take you! Take you! Take you! Take you! از صبح تا شب برقصیم بر روی جنازه ها و ویرانی های کشور. رها کن! Khamenei is dead. اینا کسایی که به ما میگفتن وطن ندارین، میگفتن این چپا وطن ندارن و حالا ببینید چه جشن و شادی میگیرن از هر بمب و غیره.
و دقیقاً میدونن که جامعه انقدر جمهوری اسلامی بدشون میاد، تعریفشون از جنگ اینه که این جنگی است علیه جمهوری اسلامی. مثلا اون منبع نفتی که زدن مال جمهوری اسلامی بود یا مال مردم اونا غصبش کردن؟ هر میزان که فشار اقتصادی بر جمهوری اسلامی بیشتر وارد بشه، این نارضایتی ها افزایش پیدا میکنه. اقتصاد ایران همچنان بخش مهمیش وابسته به تولید و صادرات نفت و گاز هستش و وقتی شما نگاه بکنید یک سری گلوگاه‌هایی در اقتصاد ایران وجود دارد که اگر اسم اونها را قرار بده میتونه مشکلات جدی برای جمهوری اسلامی ایجاد کنه. اینها عبارت هستند از پایانه‌های صادرات نفت، پالایشگاه‌های نفت، تأسیسات تولید و فرآوری گاز طبیعی، بنادر و تأسیسات تولید نفت. و چرا دروغ میگین؟ زیرساخت‌ها و تمام این منابع مال مردمه. یعنی اگه فردای روز بخواد جمهوری اسلامی رو سرنگون بکنن و گورش رو گم بکنه از این مملکت، ویرانه بیش ما نخواهیم داشت. و مخالفت با جنگ اگر مشخص باشه و دقیقاً خطاب قرار بدیم که جمهوری اسلامی قربانی سیاست این دو قدرت جهانی نیست، خودش جزو مسببین است. یعنی ما با 3 جریان در دو سوی این جنگ طرفیم که هر 3 بدون توجه به حقوق مردم، بدون رعایت حقوق بشر، بدون رعایت حقوق زیست محیطی و بسیاری مسائل دیگر با هم مشترکن و بی‌توجهیشون به دموکراسی، آزادی بیان دیگه داریم میبینیم اینا رو. و به همین دلیل جا انداختن جمهوری اسلامی به عنوان یه طرف قربانی جنگ به جای اینکه مردم غیر نظامی و مردم بی‌دفاع رو به عنوان قربانیان این جنگ معرفی بکنیم، اون خطایی است که عده امروز هم در خارج از کشور گرفتارش شدن. اونا با حس وطن دوستی، اینا با حس نشون دادن ابعاد جنایت این دولت‌هایی که حمله رو آغاز کردن، اینا رو جلبشون دارن میکنن، به دفاع از جمهوری اسلامی وامی دارن. و این اون سیاستیه که در جنگ 12 روزه ما دیدیم. و هرچه این جنگ طولانی تر بشه، خساراتش به مردم و منابع کشور بیشتر بشه، عده بیشتری به این صف خواهند رفت. و مراقب باشیم، باید توضیح خاصمون از صلح رو دائم بدیم و مشخص بکنیم که ما با این ویرانگری، با این حملات، با کشته شدن غیر نظامیان، با نامشخص بودن نتایج این جنگ، با بسیاری چیزها هست که با تصمیم گیری از بالا سر برای مردم مخالفیم و جلوش وامیستیم. این صدا رو میشنون. هر روز که این جنگ بیشتر طولانی میشه، این وضعیت بدتر و راه حل ها رسیدن بهش سخت‌تر میشه. همه اینا رو گفتیم. یکی از راه حل‌هایی که توی این هفته مطرح شده بود و اول در حد شایعه، بعداً مشخص شد گفتگوهایی بوده، مبنی بر این که احزاب کردستان میخوان که از داخل وارد بشن، بیان فضا بگیرن و یک مسیر آزادسازی رو به سوی تهران شروع بکنن و در واقع باعث سقوط تهران بشن با نیروی پیشمرگه و مسلحی که دارن و تقویت هم خواهند شد با تجهیزات نظامی از سوی آمریکا. خب میدونیم که اقلیم کردستان همون اول اعلام کرد که خنثی هست و بی‌طرفه. میدونیم که ترکیه علیرغم اینکه تهدید شد از طرف ایران و حمله شد به طرفش، با این حال گفت حق حمله رو برای خودم محفوظ می‌دارم. در عین حال بسیار پشت جمهوری اسلامی ایستاده در این هفته ها و به این ترتیب در واقع بحث حول این که این قضیه کردستان چیه و به کجا میخواد بیانجامه بحث بسیار مهمی شد که در رسانه‌ها و غیره پیش رفت. یه ارکستر بسیار گوشخراشی تشکیل شد، از یه سرش اینور نایاک و وابستگانش که دائم در رسانه‌های بین‌المللی داشتن این خطر تجزیه ایران، خطر تغییر نقشه ایران، خطر دخالت در ایران و جنگ داخلی رو گوشزد می‌کردن و از سوی دیگه اصلاح طلبان داخل کشور بودن، جبهه اصلاحات و غیره، که نگرانی خودش رو از تجزیه طلبی و غیره اعلام کردن، تا پزشکیان و لاریجانی و غیره که اومدن و گفتن ما سفت وایستادیم، هر کی بخواد تکون بخوره تجزیه طلبی رو جلوش وامیستیم. رضا پهلوی بلا فاصله یه دونه عکس گذاشت اول با این سیرک مسخرهش که این عکس رو با هم ببینیم، واقعا فقط باعث خنده شد. من میتونم بگم تو این اوضاع جنگ و نابسامانی که همه داریم، بیخبری از وضعیت واقعی ایران و مصائبی که مردم دارن تحمل میکنن، ناتوانی از هر گونه کمک عملی در صحنه، اینها هممون رو اذیت کرده بود. دیدن این عکس رضا پهلوی با اینا باعث خنده بود.
و اینا رو آورد نشون داد که بگه من با اقوام، خلاص کنگره اقوام درست کرد. شما باورتون میشه در جایی مثل کردستان که تحزب وجود داره، ایشون هیچ حزبی رو مناسب این وحدت ندید. البته این احزاب با شما نخواهند نشست و شما یه سری رو برمی‌دارین فکر می‌کنین هر کی از تو کوچه بازار جمع بکنی، کرد باشه، عرب باشه، بیانیه بدی آقا بیاین تو رو خدا بیاین به ما کنگره درست کنیم، اسم واسهتون میذاریم، بهتون اسم سازمانی میدیم، شما رو می‌کنیم رئیس یه حزب. شما در یک ارکستر هم‌آوایی همتون اومدین موضوع تجزیه طلبی رو به عنوان یک تهدید جدی مطرح کردید بعد از طرح این خبرها و گفتید که ترسناک آمدن این پیشمرگه‌ها به عنوان نیروی زمینی در ایران. گفتید اینکه نیروهایی که منسجم‌تر هستن و سازماندهی شده تر هستن بتونن وارد کشور بشن و در واقع شهر تصرف کنن شهرها رو، خب خیلی نگران کننده است از این جهت که میتونه به آشوب‌هایی در واقع منجر بشه. اون گروه‌های مسلح دست بالا رو در انسجام و سازماندهی خواهند داشت و این خطرناکه. تحلیلگرانتون رو ریختید وسط که بگن خطر. چطور شد؟ سرباز اسرائیلی خطر نیست؟ پیشمرگه کرد خطره؟ چه چیزی باعث میشه به این میزان کرد ستیزی و اساساً مقابله با هر غیر فارسی رو تو دستور کار شما میذاره و هر جا حس کنین افسار کار از دستتون در رفته شروع به تخریب و زدن میکنید و دشمنی سازی. و من رو یاد جهاد خمینی در سال 58 علیه مردم کرد انداختین. اونم گفت مردم قاطعانه جلوتون میستن و بسیج کرد. همین حرفا رو ما میشناسیم، حرفایی که شما زدی اصلا عجیب غریب نبود. گفتم یارانتون در حاکمیت جمهوری اسلامی عین اینها رو تکرار کردن. اما واقعیت چی بود؟ واقعیت این بود که بله تماسایی گرفته شده بوده بین دولت ترامپ و این سازمان ها و احزاب کرد و البته همه نبودن. سازمان کامله حزب کمونیست ایران در این اتحاد و ائتلاف نه تنها نبود بلکه نگرانی های ابراز کرده بود در مورد این سیاست و نگرانی هایی که به درستی از برخی از سازمان های چپ و همینطور جریانات دیگر کردستان بسیار صمیمانه و در یک چارچوب بسیار متمدنانه پیش رفت و بحث مطرح شد که این سیاست میتونه محوریت جنگ رو به کردستان بکشونه و مردم کردستان بیشترین آسیب رو از این جنگ ببرن. به هر شکل آنچه که پیشرفت عملاً به نظر میاد، حتی سفر آقای مصطفی هجی دبیرکل حزب دموکرات کردستان ایران به واشنگتن برای دیدار با مقامات کاخ سفید به نظر میاد نتیجه مطلوب نداده. Iranians are concerned that the Kurds will carve out kind of an autonomous region as they did in Syria and Iraq. We're not looking to the Kurds going in. We're very friendly with the Kurds, as you know, but we don't want to make the war any more complex than it already is. من جای نیروهای کرد بودم شما حاضرین پاسداران به خونه و زندگی و خانواده‌تون آزار برسونن، تجاوز بکنن، کنترلش بکنن، ولی چون کردا رو آنقدر در واقع کرد ستیز هستید و حقوق ما رو به رسمیت نمیشنید و مثل جمهوری اسلامی ما رو دشمن میبینید که بلافاصله اومدین و چنین موضعی گرفتین و علیه ما که این کردا میان میخورن میبرن. خب این گفتمان جمهوری اسلامی به شدت تو شما حضور داره. دقیقاً همون گفتمانی که میگه اینا با موزاییک برادرای پاسدار رو سر میبریدن. چرا آخه با موزاییک هیچ کم نمیپرسید و این تو جامعه بود، باور کرده بودن و این انقدر گفته شده که شما هم باور کردید. اما این چیزی از مسئولیت شما برای این ناآگاهی، برای این دشمنیتون، برای این سیاست کریه ضد حقوق ملل دیگه توی جامعه ایران رو پاک نمیکنه. شما مسئولید. شما که میگفتین که گارد جاویدانتون مسلح شود، یهو نیروی مسلح خطرناک شد. چند وقت پیش من نیومدی بیانیه دادی از مبارزه مسلحانه دفاع کنی؟ واقعا چنین رهبری بیکفایتی که حتی نمیدونه چی جلوش میذارن، برای چی اینو داره در این مقطع میخونه، چرا نباید بخونه، چرا باید بخونه، وقتی اینو تشخیص نمیده، چنین کسانی قابل اعتماد نیستن اساسا.
خب این وضعیت در واقع این چنینی که به شدت به نظر من نگران کننده است علیه مردم کرد و نشون میده چقدر کرد ستیزی نهادینه شده ای رو در کنار عرب ستیزی، در کنار ترک ستیزی و بلوچ ها رو که اینها باش نگاهی که بهشون دارن واقعا دیدنیه و تصویری که از اون منطقه دارن. حالا بریم سر اینکه خب رضا پهلوی اومد و موضوع کردستان رو میخواست حل کنه، با اینا عکس گرفت، بعدا دوباره یه دونه اطلاعیه داد و گفت هموطنان کرد، ترک، بلوچ، همه رو بلوچ رو نگفت، نه ببخشید، هممیهنان عزیزم در استانهای خوزستان، ایلام، کرمانشاه، کردستان و آذربایجان غربی، آذریها، کردها و لرهای دلیر و وطن پرست ایران، جامعه شریف یارسان، ایلات و طوایف جاف، کلهر، سنجابی و بختیاری. یه عالمه اسم آورد، گفت خلاصه شماها همتون بدونین که ما کشوری خواهیم داشت که به حقوق همه رسیدگی بشه و غیره. اینم ولی کافی نبود. آخه شما همه این نیروها رو تجزیه طلب عنوان کردی، امروز یهو فهمیدی جدی شد، فهمیدی که با تماسایی بوده با رهبری این احزاب و ممکنه واقعا اتفاقی بیفته، اومدی موضوع کرد و لر و بلوچ و بعدم اون تصویر رو اونجا ارائه دادی که کنگره ملیت ها گذاشتی. واقعا مسخره تر از این نمیشد، کنگره اقوام. حالا اینو گذاشته بود، براش کافی نبود چون دید این فروش نرفت، اومد چیکار کرد؟ با اون تلویزیون کلمه تیوی مصاحبه ترتیب دادن. این آقای بیچاره اصلا واقعا محمد مختاری میگه ما جامعه بیچراییم، یعنی سوال و پرسشگری، نه شما اجازه داری از رئیست بپرسی، نه از بزرگترت، نه از پدرت، نه از معلمت، از کسی اجازه نداری سوال کنی برای کاری که میکنه. جرأت سوال هم نداره، میخواد یه سوال بکنه 10 بار باید بگه ببخشید خیلی عذر میخوام، من خودم این نظر ندارم، خیلی ببخشید، من متعهدم شما دموکرات ترین آدم دنیا هستین و قصه هزار. اتفاقی که میفته اینه که رضا پهلوی در این مصاحبه کاملا از موضع بالا داره برخورد میکنه. وقتی بهش میگه که البته این یه بلوچی خیلی استثنایی هست، موجود عجیبیه، علاقه به تدریس به زبان مادری و تحصیل به زبان مادری نداره. ایشون فقط علاقه به آموزش زبان مادری رو بهش علاقه داره، نه آموزش به زبان مادری. یه تفاوت کوچولو، ولی این آقای این سوالش اینه که آیا شما هم آموزش زبان مادری رو علی حضرت شاهزاده فلان قبول دارید؟ جدا از اینکه به هر حال توی یک کشور یه زبان مشترکی باشه تا همه بتونیم حرف همدیگه رو بفهمیم، چون انقدر گویش‌ها و زبان‌های مختلف داریم که مشکل خواهد بود که نتونیم یک زبان مشترک داشته باشیم. زیبایی ایران کشوری است که از آذری‌ها بگیریم تا کردها بگیریم تا اعراب بگیریم تا و انواع اقسام گویش‌هایی که در مملکت ما هست، البته که بایستی اون خانواده بتونه در حفظ فرهنگ خاص خودش زبان خودش رو به فرزندانش یاد بده. مثلا فرض بکنید شما اگر یک خانواده هستید که اهل مثلا کرمانشاه هستید، ولی مثلا مطبی رو میخواین به عنوان یک پزشک در چه میدونم در زاهدان یا در مشهد مثلا باز بکنید، اونجا بچه‌تون میره مدرسه ولی دلتون میخواد که بتونه کلاس مثلا کردیشو بره، نه کلاس عربیشو بره، نه کلاس آذریشو بره و اینو به عنوان مثال میگم. البته مرد حسابی هر کی در هر جای دنیا بخواد میتونه هر زبانی یاد بگیره، اونم جواب پهلویه. هر کی میتونه بره یه مادری در مشهد معلم هست، شغلی رو دست بچه‌شو بفرسته کردی یاد بگیره، شما باید اجازه بگیرن، اینم باید شما اجازه بگیرن که زبان مادریشون رو آموزش ببینن. و نه تنها این، وقتی ازش میپرسه که خمینی هم قبلا این حرفا رو زده بود ولی کار دیگه ای کرد، از کجا؟ البته این سوال انقدر با ترس میگه من دلم سوخت واقعا. اگه پهلوی بیاد سر کار دیگه این شغل رو پس میده، چون اگه یه موقع سوال غلط بکنه بگیرنش چی؟ با ترس این سوال رو مطرح میکنه. ببینید جواب پهلوی چونه. من اعتقاد دارم به این. از شما میپرسم شما فکر گیر من چی میاد این وسط؟ اگه بخوام بغیر از این باورهایی که دارم مثلا کار دیگه رو بخوام انجام بدم، در واقع میگه به من اعتماد کنید، شما هم تو میدون بمونید و دقت کنید و مواظب باشید، اما نمیگه شما قادرید مرا عزل کنید. گفتمانی که ایجاد شده و تحت عنوان اینکه با یه بلوچ نشسته و جوری هم نشون میدن گویا کل در واقع طرفداران مولانا عبدالحمید الان با این کلمه، حالا نمیگن که اینا هم خودشون انشاب دادن، یه دونه استودیو تو دبی دارن، یه دونه استودیو تو لندن دارن. این استودیو دبیشون رو داره شاهزاده مدتی تامین مالی میکنه و به همین دلیل هم خب باهاش مصاحبه کردم، ولی تصویری که ارائه میده چیز دیگری. انگار همه مردم بلوچ الان اومدن زیر عبای شاهزاده رضا پهلوی، اونم با اون شیوه حرف زدنش. وقتی ازش میپرسه که
جناب شاهزاده، شما در یکی از صحبت‌هایتون گفتید که اولین سفری که من خواهم داشت به بلوچستان خواهد بود و واقعیت این هست که این موضوع باعث خوشحالی بسیاری از مردم بلوچ شده. میخوام از شما اینجا بپرسم که چرا بلوچستان رو انتخاب کردید؟ برای اینکه فکر می‌کنم یکی از مناطقی است که بیشترین نارسایی در اونجا به دست این نظام پیش اومده، نه مدرسه، نه اشتغال، نه فرصت برای کار. نابسامانیه. بعدم میگم اونطور که میدونید 46 سال پیش اینجوری نبود. چجوری بود آقای پهلوی؟ اینه تصویر بلوچستان قبل از انقلاب؟ این عکس رو ببینیم. بلوچستان این شکلی بود. الان این شکلیش کردن. این جمهوری اسلامی از وقتی اومد سر کار بیل و کلنگ برداشت و تمام ساخته‌های پهلوی و تمام پلا رو نابود کرد، تمام منابع آب اونجا رو نابود کرد، تمام دبیرستان‌ها و بیمارستان‌ها و دانشگاه‌های اینجا رو نابود کرد، تمام پارک‌ها و سینماهایی که درست شده بود رو نابود کرد. خجالت بکشید. برید آمار بیسوادی در بلوچستان در همون دوره بخونید. این مصاحبه ها و همه این بحث هایی که حول موضوع تجزیه طلبی در این روزها شنیدیم و باهاش برخورد داشتیم بسیار به نظر من نگران کننده است. یک مرکزگرایی بیمارگونه‌ای خودش رو نشون میده. هرچی از این در واقع ما میتونیم این رو به طیف‌های گوناگون تقسیمش کنیم. من گفتم سلطنت طلب‌ها و تمام رژیم‌های استبدادی و دیکتاتوری من جمله جمهوری اسلامی روی این مسئله دائم انگشت گذاشتن، اما واقعیت رو هم بپذیریم که ته موضوع همیشه این نگرانی در بین مرکزگرایان حاکم شده که گویی بقیه این اجزا میخوان ازش جدا شن و حتی یک بار فکر نکرده پاسخ این سوالو بده که وظیفه من در قبال مقابله با آنچه که اسمش رو میذارم تجزیه طلبی چیست؟ چه میتونم بکنم؟ من چه نکردم؟ من چه امتیازاتی داشتم که آنها نداشتن؟ و چون جواب این سوال رو نداده، مجبورش نکردن، هیچ مجری بهش نگفته چه تضمینی هست که شما اگه بیاین سر کار حقوق مردم کرد بهشون داده بشه، حقوق مردم بلوچ بهشون داده بشه. و این وقتی این سوال ها نمیشه، سوال ها دائم برعکس میشه، ذهن مخاطب به سوی همون چیزی میره که شما میخواین و این اون چیزیه که باید باش مقابله بشه. با حرف زدن راجع به حق تعیین سرنوشت، با حرف زدن راجع به حق حقوق برابر شهروندی و امکان مداخله در گرداندن و اداره مناطقی که توش زندگی میکنن و همینطور شرکت در همه سطوح سیاسی، این اون خاصی است که این مردم مطرح میکنن و جمهوری اسلامی به عنوان تجزیه طلب سرکوب میکنه یا لااقل این یکی از اتهاماتی است که بهشون میزنه و رضا پهلوی و دار و دستش هم جز این نمیکنه و این دعوا دوستان عزیز پایانی نداره. به نظر من گذشته از موضوع جنگ و گذشته از هر موضوع دیگه‌ای که امروز ما رو به خودش مشغول کرده باید توجهمون رو به این نکته بدیم: موضوع کردستان، موضوع بلوچستان، موضوع حقوق اتنیکی مردم مختلف در جای ایران یکی از مسائل مهم ماست، برای اینکه این نیروها قادرن، چه بازمانده های جمهوری اسلامی چه در فردای روز گرایش سلطنت طلب، اینها این رو به یک درگیری در واقع اجتماعی میتونن بدل بکنن. به همین دلیل من فکر میکنم که لازمه که ما وظیفه به عهده بگیریم در دفاع از حقوق اتنیکی مردم، در دفاع از موضوع حق تعیین سرنوشت این ملت به عنوان اتفاقا افراد غیر کرد و بیایم و این موضوع با اتکا به اتفاقی که افتاد مطرح بکنیم. میبایستی بحث حقوق اقلیت‌های اتنیکی به شدت در دستور کار قرار بگیره. میبایستی دفاع از این خواسته ها رو در دستور کارمون بذاریم به عنوان یک خط فاصله بین ما و جریان فاشیستی، چه در حاکمیت جمهوری اسلامی چه خارج از اون. این نکته است که به نظر من در این جدال های هفته گذشته و در سایه جنگ به نظر من بسیار مهم اومد. یعنی در جایی که حتی میتونه یک نیروی کرد عنوان شده، دقت کنید دوستانی که مخالفن این رو دقیق گوش بدن، فرض بر این که این نیروی قرار بوده آزاد بکنه اون جامعه رو، حتی در این حالت حاضر نشدن کردها رو بپذیرن و اینجا فاجعه است.
اینها در قدرت که بیان کردها رو در قدرت سیاسی کنار خودشان به عنوان یک نیروی دارای قدرت برابر و رأی برابر نخواهند پذیرفت، بلوچ ها رو نخواهند پذیرفت و این هول میده این جامعه رو به سوی اینکه اتفاقا جدا شود تا حقش را به دست بیارد یا بجنگد تا حقش را به دست بیاورد. و اگه ما امروز دست به کار نشیم، اگر ما امروز از اتحاد بین ملل مختلف در ایران به عنوان منافع ملی حرف نزنیم، به عنوان اینکه تضمین بکنیم، اتفاقا این ماییم که باید توضیح بدیم. اولا واژه تجزیه طلبی نباید استفاده بکنید تو عرصه سیاست. شما میتونید بگین جدایی طلبه. جدایی طلبی هم جرم نیست. ما امروز میبایست اتفاقا نشون بدیم که منافع مردم بلوچ، منافع مردم کرد، در صورتی که دولت مرکزی تضمین بکنه حقوقشون رو در همه عرصه‌ها، در بالاترین سطوح اجازه حضور داشته باشن، تمام محدودیت‌ها و تبعیض‌ها از سر راه برداشته بشه، حق آموزش به زبان مادریشون رو داشته باشن، در عرصه‌های مختلف مطالباتشون پاسخ بگیره، در اداره مناطق خودشون مستقل باشن و حق داشته باشن. همین اتفاقاتی که در جاهای دیگه هم که فدرال هست رخ میده یا با شیوه های دیگه این منافع تأمین میشه. اگر امروز ما برای این حرکت نکنیم که اتفاقا ما توضیح بدیم چرا به جدایی طلبی اجازه نداریم که میدون بدیم، به معنی اینکه هیچ موضوعی نباید باشه که مردم اتنیک های دیگر بگن اینجا به ما ظلم شده به عنوان اتنیک. این اون فضاییه که ما باید ایجاد کنیم و اتفاقا امروز وقتش هست که به شدت روی این تاکید بکنیم که هیچ دموکراسی در ایران به ثمر نمیرسه اگر حق تعیین سرنوشت اتنیک های گوناگون در ایران رو به رسمیت نشناسه. این به معنی این نیستش که هول بده برای جدایی، بالعکس دعوت میکنه برای اتحاد و این وظیفه ماست. همونطور که بارها در مورد مسئله زنان گفتیم، دموکراسی بدون آزادسازی بدنهای به حاشیه رانده شده، بدون آزادسازی بدن زنان و رهایی زنان از قید این مناسبات تأمین نمیشه. دموکراسی مجموعه این خواسته ها و مطالبات رو باید بتونه در بر بگیره و از این جنبه هستش که من دعوت میکنم به همفکری در رابطه با چنین روش هایی یا کمپین هایی که بتونه به این خواسته پاسخ بده، جریان فاشیستی و مرکزگرا رو پس بزنه و با دعوت به اتحاد، دفاع از خواسته های به حق مردم اتنیک های گوناگون بتونه به یک در واقع تعادل گفتمانی کمک بکنه. در مجموع من فکر میکنم که موضع‌گیری ها داره میره هرچه واقعی تر بشه در رابطه با موضوع جنگ، بیشتر به نیروی مردم تکیه بکنن، بیشتر به ساخت و سازهایی که در محلات و شهرها بتونه کنترل رو به عهده بگیره و نیازهای مردم رو برآورده بکنه، در کنار مردم وایسه، جلوی تعدی رو به زندگی و جان و مال مردم بگیره و در عین حال در موقع ضروری، در اون موقعی که قراره که این اتفاق بیفته، برای تصرف نهادهای قدرت و آخرین ضربه به جمهوری اسلامی خودش رو آماده بکنه. این مجموعه اون چیزی است که من فکر می‌کنم که در این روزها مهم بود سرش حرف زده بشه. من میدونم که همتون اخبار رو دنبال میکنین، احتمالاً این عکس هم دیدین. این ضمناً بعد برنامه قبل بهتون راجع به اون یکی عکس‌ها توضیح داده بودم، این یکی عکس هم ببینین. این عکس در مورد دیدار رضا پهلوی با سفاسد، یعنی چپی و مجاهد و همه چی توش هست و اینا البته من نمیشناختم واقعا جز یکیشون و اون مساقی و اون همسرش که اونجا نشستن و یکی دیگه شون رو اسمی میشناختم. اینا فکر نکن اینا مثلا خیلی آدمای کله گنده‌ای بودن، دستشون رو اینجوری میکنن 6 نفر میدویدن، نه اینا همشون زیر پستای مساقی بودن و همونا رو هم آورده و این فلاکتی است که اینها رو باعث میشه که بالاخره حضور این چنینی رو با افتخار مطرح بکنن و اونا هم محتاج چنین عکسی بشه. اینو بهتون بگم اینا کمتر احتیاج دارن به این عکس تا او به این عکس. اینم بگم تمام این 8 نفری که اونجا هستن به عکس با رضا پهلوی کمتر نیاز دارن تا رضا پهلوی به اون. چرا؟ اینا میخوان با این عکس چیکار کنن؟ جایی بهشون شغل میدن، هنوز که این نیومده سر کار. فعلا این عکس به درد این وریاش نمیخوره ولی به درد اون میخوره. اینا قرار نیست هر کی تو کوچه خیابون گیر میگه این چپه، این نماینده چپ.
کی مثلا اونا رو جای چون این همه سازمان‌های چپ هستن، میخوای با چپ بشینی برو با نمایندگان سیاسیشون که دارای برنامه و تشکل هستن بشین. شما میخوای با مجاهدین بشینی که مجاهدین سازمان داره، با بریده مجاهد میخوای بشینی که خب ایرج مصداقی هستش، همسرش هم که آورد این دفعه. این عکس اما یه چیز جالب داره که من میذارمش بهتون، 5 ثانیه وقت میدم بهش فکر کنین و اون زیر بنویسین و کامنتاتون رو ولی پاک نکنین. این عکس رو نگاه کنین. خب 5 ثانیه تموم شد. چی جالب بود توش؟ فقط رضا پهلوی، دقت کردیم فقط جلوی رضا پهلوی یه دونه لیوان و شیشه آب هست. بقیه رو انقدر آدم حساب نکردن که در یک جلسه ممکنه بابا یاری یه چیزی بپره تو گلوش. تو این جلسات دوستان از که بدونی نگی نه حالا مسئله نیست جلسه رسمی، نه تو این جلسات رسمی در تمام این دیدارها آب میذارن اون وسط لیوان میذارن، کاغذ برای همه میذارن و خودکار ممکنه که یادش رفته باشه بیاره و همه اینا. آقا بیا عکسو بگیریم بریم دیگه، زود باشین ردیف. بهترین لباساتون رو بپوشین. وقتی میای قشنگ ترین پیرهن تو تنت کن، تاج سر سروری تو سرت کن. این برای عکس است، زیاد جدیش نگیر. ممنونم که تا این لحظه با من بودین و برنامه رو دنبال کردین. اگه برنامه رو دوست داشتین برای دوستا آشنایتون بفرستین. با گذاشتن کامنت و لایک کمک خواهید کرد که یوتیوب این برنامه رو به عده بیشتری معرفی کنه و بیشتر شنیده بشه. دلم میخواد به چند تا از کامنت هایی که تو این چند وقته گذاشته شده پاسخ بدم. دوستانی پرسیده بودن چرا به عملیات مجاهدین اطراف بیت خامنه ای در فکر کنم 5 اسفند بود اشاره نکردین، خبرش رو ندیدین. میخوام بگم دوستان عزیز، بعضی وقتها انقدر اخبار سریعه که من فقط در هفته گذشته 2 برنامه رو ضبط کردم و پخش نکردم. یعنی بعد از ضبط برنامه و آغاز ادیتش متوجه این شدم که شورای رهبری انتخاب شده. من روی شورای رهبری اظهار نظر کرده بودم، پیش بینی کرده بودم و البته یکی از کاندیداها که اعرافی بود اصلا من حدس نزده بودم و نمیشناختمش. ولی به هر شکل میخوام بگم که این اتفاقات انقدر سریع هست که برای منی که و ولتاژی که هفته یک بار هست بسیار سخت هستش که روی موضوع بمونیم، خسته کننده نباشه، به مسائل قدیمی تر اشاره نکنیم که دیگه امروز اهمیت خودش رو از دست داده. در این حال میخوام بگم که من در مورد اون خبر اطلاعاتی که داشتم بسیار محدود بود، با این حال ضبطش کردیم به عنوان خبر و گفتم در مورد یا برنامه دیگه‌ای داشتم در رابطه با عزاداری هایی که بعد از مرگ خامنه ای در ایران و در جاهای دیگه رخ داد راجع به اونها حرف زده بودم و ارزیابیش کرده بودم. همه اینها با سرعت تحولات و اتفاقاتی که در ایران میفته جابجا میشه. و پیشنهاد دیگه‌ای که یکی از دوستان مطرح کرده بود این بودش که ما این برنامه رو به برنامه‌های یروبه‌ای در طول هفته تبدیل بکنیم که 4 برنامه یه روز در میون میشه برنامه گذاشت. من متاسفانه به لحاظ وقتی قادر نیستم که به طور دائم این برنامه رو تولید بکنم، کار میکنم مثل همه شما و در این حال با این اوضاع وقت خیلی زیادی گرفته میشه حول مسائل دیگه که مرتبط هست با اوضاع ایران و تولید برنامه به این ترتیب من قصد داشتم هفته 2 بار این کار انجام بدم. عذرخواهی میکنم که به شکل بیش از این در توان نیست و امیدوارم پذیرای این برنامه باشین. عذرخواهی منو به خاطر کمبودهاش بپذیرید و ممنون این هستم که برنامه رو میبینید و اظهار نظر میکنید و تشویق میکنید. و با همه بدی هایی که در جهان هست یادتون نره مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.